تو 18 ساله 20 ساله شدی که هنوز یک لقمه نان بر خود پیدا نمیتونی، دیگه یک دفعه بچیم امروز رفتی که خود تفکر کن. ولی از خدا بانه نکن تا تو در این شرایط از دل گرمت گرم میدونی. والا من در اون شرایط قبلی هم تو رو دیده بودم، از تو که در قبلیش هم تو رو دیده بودم. نکن بانه بچیم، بردگاهی بانای تو میچله پیش من نمیچله. من دیدیم خوب میشناسم، سرک و تلک هستی بلند میشناسم، کتش پشت بالو بودیم از خوردی. نکن بانه. اگه در 20 سالگی هنوز نمیتونی برای خود نان پیدا کنی، مانای از این نیست که 20 سالش برو در یک جای دیگه زندگی. تو نمیگم خودم خانه پدرت، ولی تو نان پیدا میکنی. موانی ذهنیت از بین ببر. ذهنت میگه نمیشی، نه تو از تی چیزی رو نشی، دروغ میگه. ذهنت تو را فریب میده. ذهن تو میخواد در تیک تاک مصروف باشی. نه، از تو سرمایه‌دار جور نمیشه، از تو تیک تاکر جور میشه. نکن، دروغ میگه ذهنت. من در چشمای تو میبینم، از تو من که گوش نچشمی تا در 50 افغانی پیست تو میبینم. تو سرمایه‌دار شوی که داد دلت باشه. در 50 افغانی داوود رسید 45 افغانی نمیشه. معزوجم میبینم که تو پول دوز داری سرمایه‌دار میشی.